امروز قراره بریم سراغ دنیای عجیب. یه قاتل حرفه‌ای، مرموز و یه دنیای تاریک. میخوایم با هم مجموعه دکستر رو از اول مرور کنیم و به مناسبت شروع فصل جدیدش ببینیم ارزش دیدن داره این فصل جدید یا نه. خوش اومدید مووی دیلر. چند وقتی بود سراغ سریال نرفته بودیم. به مناسبت شروع فصل جدیدی از سریال دکستر میخوایم مرور کنیم این سریال رو. از اول چی شد، چرا ساخته شد، سازندگانش کیا بودن، دلیل محبوبیتش چی بود و الان چه جایگاهی داره و این فصل جدید ما رو میخواد به کجا ببره. شاید خیلیاتون اسم دکستر مورگان رو شنیده باشید. جزو شخصیت‌های خیلی محبوب تلویزیون بود. بین سالهای 2013 تا 2018 همه میگن فصل طلایی یا بهترین سریال‌های تاریخ تلویزیون توی اون سالا ساخته شده. سریال‌هایی مثل Breaking Bad، Game of Thrones، Mad Men و خیلی سریال‌های دیگه. دکستر هم یکی از همون سریال‌ها بود. بین ایرانی‌ها خیلی طرفدار داره و مطمئناً خیلیاتون میشناسید این سریالو. احتمالاً کسایی هم هستن که نشناسن. اینجا میخوام یه مروری کنم این سریالو و این فصل جدیدی که اومده بعد از سالها ارزش دیدن داره یا که نه باید توی همون خاطرات گذشته و همون فصلهای ابتدایی سریال دکستر بمونیم. پس برو بریم. دکستر مورگان یه آدم معمولی نیست. از بچگی یه چیزیش با بقیه فرق داشت. نه احساس گناه داشت، نه پشیمونی، نه همدلی. ولی مشکل اینجاست که اون به جای اینکه تبدیل به یه هیولا بشه که بی هدف آدم بکشه، یه کدیو بهش دادن به نام کد هری. پدرخوانده‌اش یه پلیس با سابقه بود که فهمید پسرش مشکل داره، ولی به جای اینکه بندازتش توی جای بسته بهش یاد داد فقط کسایی رو بکشه که خودشون قاتلن. یعنی قاتلی که فقط قاتلا رو میکشه. این کلیت داستانه. خیلی هم جذابه. یه قاتلی که قاتلا رو میکشه. و خب همین تناقضشه و سریالو خیلی جذاب کرد. سریال دکستر اولین بار تو سال 2006 از شبکه شوتایم پخش شد. هر سال یه فصل ازش می اومد و تا فصل 8 ادامه پیدا کرد. این سریال بر اساس یه رمان ساخته شده. رمانی به نام Darkly Dreaming Dexter نوشته جف لینزی. خالق سریال شخصی بود به نام جیمز مانوس. کسی که توی فصلهای اولیه سریال سوپرانوس جزو تیم نویسندگان بود و عجب تیم نویسندگانی داشته این سریال سوپرانوس که هنوز که هنوزه بعد از این همه سال هر سریالی خوبی یه خالق داره، اون خالق یه جورایی برمیگرده به سریال سوپرانوس. یه روز میریم سراغش، این قله سریال سازیو. و شخص مهم سریال خود مایکل سی هال بود، بازیگر نقش دکستر مورگان، کسی که قبل از این جزو بازیگران سریال 6 فیت آندر بود. این سریال با اینکه خیلی مطرح و محبوبه شاید بین ایرانی‌ها یه کمی مهجور باشه. چرا؟ چون قبل از 2010 ساخته شده و توی اون سالا داشته پخش می‌شده. یه روزی راجع به اون سریال هم حتما صحبت می‌کنیم. مایکل سی هال جزو بازیگران اون سریال بود، کلی هم جایزه گرفته بود. ولی اینجا با نقش دکستر مورگان شخصیت محوری سریال به اوج رسید. خودش رو رسوند در کنار بازیگرایی مثل برایان کرانستون تو سریال بریکینگ بد یا جان هم تو سریال مدمن. جزو بهترینا بود و عالی هم بازی میکرد. داستان هر فصل حول یه قاتل سریالی بزرگ میچرخه که دکستر درگیرش میشه، در حالی که خودش داره 2 تا زندگی موازی و مدیریت میکنه. یکی آدمکش شبانه و یکی هم یه کارمند آزمایشگاه خون توی اداره پلیس شهر میامی. فصل اول سریال دکستر دنبال قاتلی بود به نام آیس تراک کیلر و فوق‌العاده بود. سریال خیلی خوب شروع شد. فصل دوم همینطور، فصل سوم همینطور و فصل چهارم به عنوان یکی از بهترین فصل‌های سریال سازی و قطعاً بهترین فصل سریال دکستر ازش یاد می‌کنه. با نقش آفرینی جان لیتگو در نقش قاتل سگانه. این فصل با اون پایان‌بندیش همه رو شوکه کرد.
اما از فصل 6 به بعد همه چی افت کرد. منتقدان بهش روی خوش نشون نمیدادن. سریال افت کرد، هر قسمت بعد از قسمت دیگری، هر فصل بعد از فصل دیگری. من نمیدونم چرا استاپ نمیکردن سازندگان سریال. مثل همیشه پای پول در میونه. تا اینکه فصل 8 با یکی از بدترین پایان بندی‌های تاریخ سریال سازی این سریال رو تموم کردن و تمام اون خاطرات خوب رو یه جورایی با این پایان بندی بعدشون زیر سوال برد. یه چیزایی که سریال رو خیلی خاص میکنه اون فضای فلوریدا و شهر میامیه. نور خورشید، رنگای گرم و کنتراستش با تاریکی ذهن دکستر توی شهر شاد با رنگ‌های روشن. این تضاد تصویری باعث میشه سریال حال و هوای خاصی داشته باشه. موزیک‌ها، صدای راوی دکستر، مونولوگ‌های درونی و طنز سیاه سریال همه با هم یه دنیای عجیب ساختن که شبیه هیچ چیز دیگه ای نیستش. گفتم مونولوگ و اون دیالوگ‌های درونی سریال. یکی از نکات خیلی جالب و جذاب برای بیننده همین دیالوگایی بود که دکستر با خودش توی سریال میگفت و عجیب غریب ذهن جالبی داشت. بعد از تموم شدن سریال توی 8 فصل توی سال 2021 یک فصل جدید از این سریال اومد به نام نیو بلود، خون جدید. سریالی توی 10 قسمت. یه جورایی میشه گفت ادامه اون داستان و بزرگ شدن پسر دکستر. حالا همه این مسائلی که راجبش باهاتون صحبت میکنم کسایی که سریال رو دیدن قطعاً میدونن و کسایی که ندیدن چیز خاصی از دست ندید. اسپویلی هم نیست. حتما شروع کنید سریال از اول ببینید، به همه این نکات میرسید. این سریال 10 قسمتی یه خون تازه بود. برای چی؟ برای اینکه مخاطب فراموش کنه اون پایان‌بندی افتضاح. این فصل که در واقع دنباله رسمی همون دکستر اصلیه 10 سال بعد از فصل 8 اتفاق میفته. دکستر حالا با اسم جعلی توی شهر برفی زندگی میکنه و سعی میکنه دیگه آدم نکشه، ولی خب میدونی که نمیتونه. پسرش هریسون وارد داستان میشه و کل سریال حول رابطه اون دو نفره. این بار تمرکز بیشتر رو پدر و پسریه که هر دو یه جورایی سایه‌های تاریکی دارن. واکنش‌ها خوب بود، بهتر از فصل 8، ولی بازم جبران نمی‌کرد. سال قبل 2024 دوباره یه فصل دیگه از سریال دکستر. این بار راجع به نوجوانی دکستر به نام اوریجینال سین، گناه اصلی. اینجا داریم دکستر رو تو دوران نوجوانی می‌بینیم. یه دانشجو تو میامی با همون مشکل قدیمی. من نمیتونم چیزی رو حس کنم. اینجا هری همون پدرخوانده‌اش داره بهش یاد میده چطوری از این حسش استفاده کنه. یعنی کدو در حال شکل گیری میبینیم. سریال قراره نشون بده که چطوری دکستر یه پسر سردرگم تبدیل شد به اون هیولایی که بعداً شناختیم. خیلی گفتن این سریال پتانسیل زیادی داره، به شرطی که فقط به نوستالژی تکیه نکنه و واقعاً داستان خودشو بسازه. راستش من خودم طرفدار این فصل سریال نیستم. ولی برای اینکه این دنیا رو بهتر و بیشتر بشناسیم دیدنش لازم. و میرسیم به سال 2025، همین هفته قبل فصل جدید سریال دکستر به نام رزورکشن، رستاخیز، با بازی همون آقای مایکل سی هال، اوما تورمن و پیتر دینکلیج. بله، شخصیت محبوب سریال گیم اف ترون. حالا دکستر باید توی دنیایی زندگی کنه که تغییر کرده. دیگه اون میامی آفتابی نیست. دیگه پلیسایی که میشناخت اونجا نیستن. حتی کسایی که شاید باهاش یه رابطه انسانی داشتن حالا نیستن. و از همه مهمتر اون کد هری خودش نمیدونه که هنوز جواب میده یا نه. بازی‌ها توی این فصل خیلی خوبه. حداقل توی این 2 قسمت خیلی خوب بوده. مایکل سی هال برگشته با قدرت تمام. حضورش خسته کننده یا تکراری نیست، بلکه عمیق‌تره. انگار خود شخصیت دکستر هم فهمیده که نمیتونه همون آدم قبل باشه. صحنه‌ها سردتر و مرموزتر شدن، بیشتر تمرکز روی روان آدماست. دیگه خبری از اون قتل‌های خفن نیست. هنوزم اون مونولوگای درونی رو داریم، ولی این بار با کمی شک و شکنندگی. اون صدای درون دکستر انگار دیگه کاملا مطمئن نیست چی درسته چی غلط. برای کسایی که این سریال رو میشناسن که قطعاً بیشتر شما هستید، دیدن این فصل الزامیه. بله، الزامی. اگر بعد از دیدن اون 8 فصل اصلی، این 2 فصلی که این بین اومده بود به نام نیو بلود و اوریجینال سینو ندیدید هم
ندیدید. ولی این داستانی که الان داره شروع میشه دقیقاً ادامه همون 8 فصله و مایکل سی هال این بار با قدرت برگشته. داستان پیچش‌های خاص خودش رو احتمالاً باید داشته باشه، شخصیت‌های فرعی خیلی خیلی جذابی به سریال اضافه میشن و مطمئناً سازندگان، شورانرها و خالقان سریال فهمیدن که کجاها رو اشتباه کردن. مطمئنم که این فصل جدید کار خوبی از آب در میاد. 2 قسمت اولش که نوید این قضیه رو میده. پس بریم و بشینیم و ببینیم که جناب دکستر مورگان این بار چه خوابی برامون دیده. مثل همیشه لایک و سابسکرایب، زدن اون زنگوله، معرفی کردن به دوستاتون و اینکه کامنت بذارید برام. آیا شما هم دکستر رو دیدید؟ آیا طرفدار دکستر مورگان هستید؟ به نظر شما قاتل خوبیه یا نه؟ ضد قهرمانه؟ منتظر نظراتتون هستم تا برنامه بعدی.